گلاسیا سلام. امروز قراره به قلب تپنده هالیوود سفر کنیم و پرده از رازهای تاریک سلبریتی‌ها برداریم. رازهایی که دنیا رو شوکه کردن، از فرقه‌های مخفی تا مرگ سلبریتی‌ها. آماده اید که با 8 ماجرای باور نکردنی آشنا بشید که هنوزم همه جا دارن ازش حرف میزنن. پس با من همراه شید چون این داستانا حسابی غافلگیرتون میکنه. فرقه مخفی تام کروز، رازهای ساینتولوژی و سلبریتی‌ها. تام کروز، ستاره‌ای که با فیلم‌های مأموریت غیرممکن و تاپگان قلب میلیون‌ها نفر رو تسخیر کرده، اما پشت این لبخند هالیوودی رازی تاریک نهفته است که سالها همه رو کنجکاو کرده. ارتباط عمیقش با ساینتولوژی. این فرقه مرموز چیه که حتی بزرگترین ستاره‌های دنیا رو تو دام خودش گرفته؟ آماده اید که پرده از این ماجرا برداریم؟ ساینتولوژی که توی دهه 1950 توسط نویسنده داستان‌های علمی تخیلی ال ران هاوارد بنیانگذاری شد، ادعا می‌کنه که راهی برای رسیدن به حقیقت نهایی و رهایی از مشکلات زندگیه. اما خیلی‌ها میگن این فقط یه پوشش قشنگ برای یه سازمان کنترلگر و مرموزه. تام کروز از دهه 1980 که وارد این فرقه شد، به یکی از وفادارترین اعضای اون تبدیل شد. اما این وفاداری چه بهایی براش داشت؟ شایعات میگن ساینتولوژی نه تنها زندگی شخصیش، بلکه انتخاب‌های حرفه‌ای و حتی روابط عاشقانه‌اش رو تحت کنترل گرفته. آیا واقعا ساینتولوژی بود که باعث جدایی تام کروز از نیکول کیدمن شد؟ گفته میشه این فرقه نیکول رو چون برای عقاید تام خطرناک بود حذف کرد. اسناد لو رفته نشون میدن که ساینتولوژی حتی جلسات مخفی برای بازسازی ذهن اعضای معروفش برگزار میکنه. تام کروز تو این جلسات چی دیده و چرا حتی بعد از این همه سال هنوز از این فرقه دفاع میکنه؟ بیایید یه قدم دیگه جلو بریم. ساینتولوژی فقط یه گروه مذهبی نیست. گزارش‌ها میگن این سازمان یه شبکه جاسوسی داخلی داره که اعضای خودش رو زیر نظر میگیره. از ضبط مکالمات خصوصی تا تهدید کسایی که میخوان فرقه رو ترک کنن. حتی شایع شده که کروز به عنوان یکی از چهره‌های اصلی ساینتولوژی توی پروژه‌های خاصی مثل جذب سلبریتی‌های جدید نقش داشته. آیا این حقیقت داره که تام کروز برای ساینتولوژی ستاره‌های هالیوود رو شکار میکنه؟ ماجرای عجیب پروژه شلی میسکاویچ. شلی همسر رهبر فعلی ساینتولوژی دیوید میسکاویچ سال‌هاست که غیبش زده. بعضی میگن تام کروز از راز پنهان شدنش خبر داره. آیا این ستاره هالیوود فقط یه قربانیه یا خودش بخشی از این بازی تاریکه؟ و یه سوال آخر که خواب از چشمتون میگیره، چرا ساینتولوژی اینقدر روی سلبریتی‌ها زوم کرده؟ از جلسات مخفی چند میلیون دلاری تا عمارت‌های لوکسی که فقط برای اونا ساخته شده. نظرتون چیه؟ فکر می‌کنید تام کروز قربانیه یا خودش بخشی از این ماجراه؟ تو کامنت‌ها بگید و با من همراه شید تا بقیه داستانو بگم. مرگ مشکوک مریلین مونرو، خودکشی یا توطئه‌ای پنهان. مریلین مونرو، اسطوره هالیوود، با اون لبخند مسحور کننده و زندگی پرزرق و برقش سال 1962 توی خونش پیدا شد. مرده. مرگش خودکشی اعلام شد، اما پشت این داستان سایه از رازهای تاریک و توطئه‌های پیچیده پنهانه. آماده اید حقیقت رو کشف کنیم؟ رسمی ترین روایت میگه مریلین با مصرف بیش از حد قرص خواب از دنیا رفته، اما خیلی‌ها باور دارن این فقط یه داستان ساختگیه. شایعات میگن مریلین به خاطر روابطش با افراد قدرتمند از جمله برادران کندی زیادی میدونست. آیا این ستاره هالیوود قربانی توطئه بزرگ شد؟ مدارک نشون میدن که شب مرگش تلفن خونه‌اش بارها زنگ خورده و افراد ناشناس اطراف خونه دیده شدن. اما این تماس‌ها از کی بودن؟ گزارش‌های لو رفته میگن که مافیا و حتی سازمان CIA هم تو مرگ مریلین مونرو نقش داشتن. شایع شده اون یه دفترچه پر از رازهای مخفی و سیاسی داشته که بعد از مرگش غیبش زده. حتی روابط مخفی با آدم‌های معروف. آیا مریلین قربانی اطلاعاتی شد که نباید میدونست؟ حالا یه لایه دیگه از این معما. خدمتکار مریلین اون شب رفتار عجیبی داشت و پلیس خیلی دیر به صحنه رسید. حتی گزارش کالبوچگافی پر از تناقضه. چرا وسایل شخصی مریلین مثل نامه‌ها و یادداشت‌هاش بعد از مرگش نابود شدن و چرا بعضی از نزدیکانش تا آخر عمرشون درباره اون شب سکوت کردن؟ و یه سوال آخر، اگه مریلین خودکشی نکرد، پس کی و چی پشت این ماجرا بود؟ آیا هالیوود و سیاستمدارا با هم دیگه دست به یکی کردن تا این ستاره خاموش شه؟ فاجعه کیانو ریوز، تراژدی که قلب طرفدارا رو شکست. کیانو ریوز، مردی که با ماتریکس و جان ویک به یکی از محبوب ترین ستاره‌های هالیوود تبدیل شد، اما پشت این چهره آرام و دوست داشتنی یه دنیا غم و فاجعه پنهانه. زندگی کیانو انگار یه فیلم تراژیکه که قلب طرفداراش رو بارها شکسته. آماده اید داستان تاریک زندگیش رو بشنوید؟ کیانو از بچگی واقعا با سختی بزرگ شد، اما بدترین ضربه‌های زندگیش رو تو اوج شهرتش دید. تو سال 1999 وقتی که ماتریکس دنیا رو تسخیر کرده بود، کیانو و شریک زندگیش جنیفر منتظر به دنیا آمدن اولین بچه‌شون بودن که اتفاق وحشتناکی رخ داد. متاسفانه بچه‌شون مرده به دنیا آمد و این فقط شروع این تاریکی بود.
بود. 2 سال بعد جنیفر هم جون خودش رو توی تصادف از دست داد. شایعات میگن جنیفر قبل از مرگش با افسردگی شدید و فشارهای هالیوود دست و پنجه نرم می‌کرد. بعضی‌ها حتی معتقدن کیانو قربانی نفرین شهرته. چرا این ستاره هیچ وقت نتونست از این غم‌ها فرار کنه؟ بعد از این فاجعه کیانو سالها تو تنهایی افسردگی غرق شد. بارها تو خیابون‌ها دیده شد که تنها روی نیمکت پارک میشست و با خودش حرف میزد. اما این فقط یک طرف ماجراست. مرگ بهترین دوستش ریور فینیکس تو سال 1993 جلوی کلوپ شبانه زخم دیگه‌ای به قلبش زد. شایعات میگن کیانو تا سالها خودش رو بابت این مرگ سرزنش می‌کرد. چرا؟ چون اون شب میتونست کنار دوستش باشه. و اما سوال آخر، آیا کیانو ریوز قربانی زندگی نفرین شده است؟ یا این تراژدی‌ها نقشه‌ای بودن برای شکستن روح سلبریتی که زیادی به دل همه نشسته بود؟ رسوایی بیل کازبی از ستاره محبوب تا اتهامات تکان دهنده. بیل کازبی مردی که با سریال شو کازبی به عنوان پدر دوست داشتنی آمریکا قلب میلیون‌ها نفر رو برد. یه سقوط باور نکردنی داشت که هالیوود رو بهت زده کرد. پشت این چهره خندان رازهای تاریکی پنهان بود که وقتی فاش شد همه چیز رو نابود کرد. آماده حقیقت تلخ رو بشنوید؟ کازبی سالها به عنوان یک کمدین و ستاره خانوادگی می‌درخشید، اما توی دهه 2010 ده‌ها زن با اتهامات تکان دهنده علیهش پاپیش گذاشتن. اونا ادعا کردن کازبی سالها با سوء استفاده و رفتارهای غیر اخلاقی زندگیشون رو نابود کرده. شواهد نشون میده که اون از موقعیت و شهرتش برای فریب دیگران استفاده میکرد. اما چطور این راز اینقدر طولانی مخفی مونده؟ اسناد دادگاه نشون میدن کازبی از داروهای خاص برای پیش بردن رابطه‌هاش استفاده میکرد. آیا این ستاره محبوب عمدن یه شبکه مخفی برای پنهانکاری ساخته بود؟ وقتی این اتهامات علنی شد، امپراتوری کازبی فرو ریخت. سریال‌هاش از تلویزیون حذف شد، جوایزش پس گرفته شد و توی سال 2018 به زندان رفت. اما داستان اینجا تموم نمیشه. حتی تو دادگاه کازبی هیچ وقت مسئولیت کامل رو قبول نکرد و هواداراش هنوزم دو دستن. چرا بعضیا هنوزم دارن ازش دفاع میکنن و هالیوود اونو انقدر دیر شناخت؟ آیا بیل کازبی فقط قربانی حاشیه‌های هالیوود بود یا واقعا هیولاییه که پشت ماسک پدر پنهان شده؟ رسوایی کوین اسپیسی، چگونه ستاره با اتهامات سنگین نابود شد؟ کوین اسپیسی ستاره فیلم 7 خانه پوشالی شبح شهرت به قعر رسوایی رسید. زندگیش انگار یه فیلم جناییه که همه رو شوکه کرد. آماده اید داستان تاریکش رو بشنوید؟ توی سال 2017 وقتی موج اتهامات علیه چهره‌های بزرگ هالیوود بالا رفت، کوین اسپیسی هدف اتهامات سنگین سوء استفاده رفتار قرار گرفت. چندین نفر ادعا کردن اون سالها از قدرتش سوء استفاده کرده. اولین اتهام از طرف بازیگری بود که گفت اسپیسی توی یه مهمونی وقتی اون فقط 14 سالش بود رفتار نادرستی باهاش داشته. این فقط شروع ماجرا بود. ده‌ها نفر دیگه با داستان‌های مشابه جلو اومدن، اما چطور این رازها اینقدر پنهان مونده؟ شایعات میگن کوین از نفوذش توی هالیوود برای ساکت کردن شاکی‌ها استفاده می‌کرد. آیا یه شبکه پنهان از دوستان قدرتمندش این اتهامات رو سالها سرپوش گذاشته؟ بعد از این اتهامات زندگی حرفه‌ای اسپیسی نابود شد. از خانه پوشالی اخراج شد. فیلم‌هاش کنسل شدن و حتی صحنه‌هاش از یه فیلم کامل حذف شد. خودش همه چیز رو تکذیب کرد، اما دادگاه‌ها و افکار عمومی علیهش بودن. حتی حالا که بعضی اتهامات رد شدن، سایه این رسوایی هنوزم دنبالشه. چرا هالیوود انقدر سریع پشتش رو خالی کرد؟ آیا کوین اسپیسی قربانی توطئه بزرگ بود یا واقعا ستاری بود که با تاریکی درونش همه چیز رو باخت؟ داستان عجیب بریتنی اسپیرز، قیومیت ظالمانیه که دنیا رو شوکه کرد. بریتنی اسپیرز، ملکه پاپ که با آهنگ‌های بیبی وان مور تایم و تاکسیک دنیا رو تسخیر کرد، یه روز از اوج شهرت به زندانی توی قفس طلایی تبدیل شد. داستان قیومیتش یکی از تاریک‌ترین فصل‌های هالیووده که همه رو بهت زده کرد. آماده اید حقیقت رو بشنوید؟ تو سال 2008 بعد از یه دوره پر از آشوب تو زندگی بریتنی، دادگاه قیومیت قانونی اون رو به پدرش سپرد. این قیومیت قرار بود موقت باشه، اما 13 سال طول کشید. تو این مدت بریتنی نه تنها کنترل پول، کار و زندگی شخصیش رو نداشت، بلکه حتی نمیتونست آزادانه با دوستاش حرف بزنه یا بچه‌هاش رو ببینه. شایعات میگن پدرش از شهرت و ثروتش سوء استفاده کرد، ولی چجوری سلبریتی این همه اسیر شد؟ اسناد لو رفته نشون میدن که بریتنی بارها سعی میکرده از این قیومیت فرار کنه، اما وکلا و حتی نزدیکاش جلوی راهش رو میگرفتن. آیا این فقط برای محافظت ازش بود یا نقشه‌ای برای کنترل امپراتوری چند میلیون دلاری؟ جنبش بریتنی رو آزاد کنید توی شبکه‌های اجتماعی دنیا رو فرا گرفت. طرفدارها با افشای پیام‌های مخفی بریتنی توی اینستاگرام معتقد بودن اون داره درخواست کمک میکنه. تو دادگاه 2021 بریتنی بالاخره حرف زد و گفت قیومیت مثل زندان بوده و حتی مجبورش کردن داروهای عجیب مصرف
مصرف کنه؟ چرا سیستم قانونی انقدر طول کشید تا صداش رو بشنوه؟ آیا قیومیت بریتنی فقط یه اشتباه قضایی بود یا توطئه‌ای برای خاموش کردن شهرتش؟ کلوپ 27 مرگ‌های مرموز ستارگان موسیقی. کلوپ 27 یکی از مرموزترین و تراژیک‌ترین پدیده‌های تاریخ موسیقیه که انگار یه نفرین پشتش پنهانه. تصور کنید ستاره‌هایی که با استعدادهای درخشانشون دنیا رو تسخیر کردن، اما دقیقاً توی 27 سالگی یکی از صحنه محو شدن. از جیمی هندریکس و جنیس جاپلین تو دهه 70 تا کورت کوبین و امی واینهاوس تو دوران مدرن، این کلوب انگار یه دعوتنامه به مرگ زودهنگامه. اما واقعا تصادفیه یا یه الگوی تاریک پشتشه؟ باید بدونیم که چطوری شهرت، اعتیاد و هالیوود این ستاره ها رو قربانی کرد. این مفهوم از دهه 1970 شروع شد وقتی 4 اسطوره موسیقی جیمی هندریکس، جنیس جاپلین، جیم موریسون و برایان جونز تو فاصله 2 سال همه تو 27 سالگی مردن. هندریکس گیتاریست افسانه‌ای که با آهنگ‌های مثل پرپل هیز انقلاب موسیقی راک رو رقم زد، تو سال 1970 با خفگی ناشی از استفراغ بعد از مصرف بیش از حد الکل و قرص خواب مرد. شایعات میگن این مرگ تصادفی نبود. بعضیا باور دارن مدیر برنامه‌هاش عمدن داروهای خطرناکی بهش دادن تا کنترلش کنن. جاپلین صدای خام و پر احساس بلوز فقط 2 هفته بعد با اووردوز هروئین تو هتلش پیدا شد. آیا این 2 مرگ پشت سر هم فقط یه همزمانی بود یا نشانه از یه الگوی بزرگ توی دنیای موسیقی؟ تحقیقات نشون میدن که آمار مرگ‌ها تو 27 سالگی واقعا بیشتر از بقیه سنینه، اما دانشمندان میگن این فقط تصادفیه. با این حال وقتی کورت کوبین رهبر نیروانا و نماد نسل ایکس تو سال 1994 با شلیک گلوله به سرش مرد، همه چیز عوض شد. کوبین که با آلبوم نیروانا موسیقی گرانج رو به اوج رسوند، سالها با افسردگی، اعتیاد به هروئین و فشار شهرت دست و پنجه نرم می‌کرد. مادرش حتی قبل از مرگش گفته بود حالا رفته و به اون کلوپ احمقانه پیوسته. اما شایعات قتل، بعضیا میگن همسرش کورتنی لاو یا حتی صنعت موسیقی پشت این خودکشی بودن، چون یادداشتی که پیدا کردم پر از تناقض بود. حالا بریم سراغ امی واینهاوس، آخرین عضو معروف این کلوب تو سال 2011. امی با صدای جاز سولش تو آلبوم بک تو بلک جوایز گرمی رو دریافت کرد، اما زندگیش پر از آشوب بود. روابط سمی، اعتیاد به الکل و مواد و فشار تورهای اجباری که مدیر برنامه‌هاش براش ترتیب میدادن. مرگش از مسمومیت الکل اعلام شد. سطح الکل توی خونش 3 برابر حد مرگبار بود. اما چرا هیچ اثری از مواد دیگه‌ای نبود؟ شایعات میگن پدرش که مخالف رهایی از اعتیادش بود و صنعت موسیقی که ازش سوء استفاده می‌کرد نقش داشتن. امی بارها تو مصاحبه گفته بود که از تورها متنفره و فقط برای پول مجبور به کار میشه. آیا این کلوب واقعا یه نفرینه یا نمادی از اینه که چطور هالیوود ستاره‌ها رو میبلعه؟ یه لایه دیگه از این تاریکی، شایعه فیلتر سفید یا نفرین فندک سفید که میگن هندریکس، جاپلین، موریسون و کوبین موقع مرگ فندک سفید داشتن. یه خرافه شهری که هنوزم طرفدارا رو میترسونه. و کلوپ 27 فقط به اینا محدود نیست. از رابرت جانسون، پدر بلوز که تو افسانه‌ها با شیطان معامله میکرد، همشون انگار قربانی یه الگوی تکراری شدن. شهرت زودرس، اعتیاد، مشکلات روانی و فشارهای بیرحمانه صنعت. آیا کلوپ 27 فقط یه افسانه است یا واقعا نیروی نامرئی ستاره‌های موسیقی رو توی 27 سالگی میکشه؟ به نظرتون اگه فقط یکی از این سلبریتی‌ها زنده میموند چقدر دنیای موسیقی فرق می‌کرد؟ راز قتل ناتالی وود. آیا رابرت واگنر حقیقت رو مخفی کرد؟ ناتالی وود، ستاره‌ای که با فیلم‌های به نماد هالیوود تبدیل شد، تو شب تعطیلات شکرگزاری سال 1981 توی یه سفر دریایی ساده غرق شد و مرد. اما این غرق شدن از همون اول بوی راز و توطئه میداد. جسدش رو صبح روز بعد فقط نیم مایل دورتر از قایق شوهرش رابرت واگنر پیدا کردن، با کبودی‌های مشکوک روی پاها و بازوها، لباسایی که خیس نبودن و هیچ اثری از جلیقه نجات. پلیس اول گفت خودکشی یا تصادف بوده، اما سالها بعد پرونده رو باز کردن و واگنر رو به عنوان مظنون معرفی کردن. حالا با شواهد جدید تو سال 2025 انگار ماجرا داره بازتر میشه. آمدید به عمق این تراژدی بریم و ببینیم چطوری یه شب عادی به یه تراژدی تبدیل شد. همه چیز از یه قایق لوکس شروع شد که واگنر صاحبش بود. ناتالی، رابرت واگنر و کریستوفر والکون هم بازیکن ناتالی تو فیلم طوفان مغزی و دنیس دیورن کاپیتان قایق با هم تو جزیره کاتالینا لنگر انداخته بودن. شب آخر همه داشتن مشروب می‌خوردن و بحث می‌کردن. دیورن بعداً گفت که واگنر عصبانی شده چون فکر می‌کرده ناتالی با والکن رابطه داره. صدای داد و فریادها بلند شد. ناتالی خواست بره اما واگنر فریاد زد از قایق
لعنتیم برو بیرون. بعد ناگهان ناتالی غیبش زد. واگنر و والکن اول به پلیس نگفتن و حتی تا صبح صبر کردن تا کمک بخوان. چرا؟ شایعات میگن واگنر میترسید اتهامات خیانت و خشونت بهش بزنه. والکن که همیشه ساکت موند فقط گفت یه شب عادی بود. اما واقعا عادی بود؟ کبودی‌های تازه روی رانها و بازوهای ناتالی که کالبد شکافی اولیه نادیدشون گرفته بود، حالا با گزارش‌های جدید انگار نشون دهنده درگیری فیزیکیه. تو سال 2011 پرونده رو باز کردن و دیورن شهادت داد که واگنر ناتالی رو هول داده. حتی یه شاهد جدید، یه جوان 17 ساله که روی قایق ماهیگیری نزدیکشون کار می‌کرد، فریادهای ناتالی و بحث شدید رو شنیده. و یه زن مسن که تو دهه 60 با ناتالی کار می‌کرد، از خشونت‌های قبلی واگنر حرف زده. حتی تو اتاق گریم دست روش بلند کرده. این شواهد جدید که تو کتاب‌های تازه مثل ناتالی وود و شیطانی که میشناخت فاش شدن، مستقیما انگشت اتهام رو سمت واگنر میگیرن. پلیس لس آنجلس میگه که تا وقتی که واگنر زنده است این پرونده باید باز بمونه. چرا؟ چون اون مظنون اصلیه. حالا بریم عمیق‌تر. دیورن رو به خونه واگنر تو بورلی هیلز بردن و نگه داشتن با محافظهای وحشی که نمیذاشتن تنها بره بیرون. دیورن ادعا میکنه که این کار برای ساکت کردنش بود، چون اون همه چیز رو دیده بود. حتی شایعات میگن واگنر با یه رابطه مخفی خارج از ازدواج انگیزه‌ای برای این کار داشته. یه دومینو افکت که از حسادت شروع شد. تو سال 2025 با جزئیات جدید از پرونده‌های پلیس معلوم شد که کاپیتان قایق رو مجبور به سکوت کرد و حتی ممکنه بخشی از نقشه بوده. ناتالی که همیشه از آب میترسید و شنا بلد نبود، چطور بدون جلیقه نجات از قایق افتاد و موتور قایق ناتالی چرا روشن بود؟ انگار کسی عمدن اونو دور کرده. یه لایه دیگه از این تاریکی. خانواده ناتالی به خصوص ناتاشا دخترش سالها واگنر رو بخشی از خانواده میدونستن و باور داشتن تصادف بوده. اما با شواهد جدید شک‌ها بیشتر شده. واگنر حالا 95 ساله به تنهایی مطلق تبدیل شده و از زندگی عمومی دوری میکنه، چون خاطرات ولش نمیکنن. اما وکلاش همه چیز رو انکار میکنن و میگن شایعات فقط برای فروش کتابه. با این حال کرونرهای مستقل میگن کالبد شکافی‌های اولیه دستکاری شده. کبودی‌ها رو نادیده گرفتن تا پرونده رو ببندن. حتی تو مستند HBO بچه‌های ناتالی با واگنر راحت بودن. اما حالا با این بمب‌های خبری همه چیز زیر سوال رفته. آیا رابرت واگنر واقعاً حقیقت رو پنهان کرد و ناتالی رو قربانی حسادت کردش، یا فقط یه تصادف الکلی توی شب شلوغ بود که هالیوود با دروغای همیشگیشون رو پوشوند؟ اگه واگنر حرف بزنه این معما حل میشه، ولی تا وقتی که زنده است این رازم تو سایه است. امشب با هم به تاریک‌ترین گوشه‌های هالیوود سفر کردیم و 8 رسوایی و زیر ذره بین بردیم. از فرقه‌های مخفی تا توته‌هایی که هنوزم رازشون فاش نشده. کدوم داستان شما رو بیشتر به فکر فرو برد؟ حتما توی کامنت‌ها برامون بنویسید. فکر می‌کنید کدوم ستاره قربانی و کدوم خودش بخشی از این تاریکیه؟ کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا رازهای دیگر رو از دست ندید. مراقب خودتون باشید، چون زندگی هم مثل هالیوود پر از سورپرایزه. دوستتون دارم. روزتونم گیلاسی.